إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. بینندگان و شنوندگان نهایت گرامی خواهر و برادر، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکات. عزیزا، به سلسله برنامه فقه اسلامی امروز در رابطه با دو نماز ان شاء الله صحبت خواهد کردیم. نماز اول در رابطه با تحیت المسجد، نماز تحیت المسجد است، و دومیش هم در رابطه با نماز توبه است. تحیت المسجد چی احکام دارد، چگونه خوانده میشه، چی وقت باید خوانده شود، و نماز توبه چگونه نمازی است که در کدام وقت انسان او را میخوانه. در رابطه با نماز تحیت المسجد، احادیث زیادی از رسول الله علیه السلام روایت شده که احادیث هم صحیح است و رسول الله علیه السلام دستور هم دادن که باید کسی که در مسجد داخل میشه دو رکعت نماز تحیت المسجد را بخوانه. هرگاه ما رفتیم داخل مسجد، مجرد که داخل مسجد رفتیم، وضو داشتیم، باید دو رکعت نماز تحیت المسجد را بخوانیم، بعدن بشینیم. بعد از او بشینیم. احادیث زیاد وجود داره. یک حدیث ابو قتاده رضی الله تعالی عنه روایت میکنه که پیامبر علیه السلام فرمود: اذا دخل احدكم المسجد، هرگاه یکی از شما به مسجد داخل شد، فلا یجلس، ننشیند، حتی یصلی رکعتین، تا که دو رکعت نماز نخوانده باشه. دو رکعت نماز تحیت المسجد بخوانین، بعدن میتونین که بشینین. حدیث دیگه از جابر ابن عبدالله رضی الله تعالی عنهما وجود داره که میگه که سلیق غطفانی روز جمعه به مسجد آمد و مجرد که آمد نشست. پیامبر علیه السلام در حال خطبه بود، یعنی خطبه ایراد میکردن. پیامبر علیه السلام بر از او تذکر میته، اشاره میکنه که استاد شو و دو رکعت نماز تحیت المسجد را بخوان. حدیث دیگه هم وجود داره که رسول الله علیه السلام در حال خطبه گفتن می باشه که یک شخص میایه و می نشینه، برش میگه که دو رکعت نماز تحیت المسجد خواندی؟ میگه نه. پیامبر میگه استاد شد، دو رکعت نماز تحیت المسجد را بخوان. حدیث دیگه از جابر رضی الله تعالی عنه است، میگه که هنگامی که به مسجد آمدم پیش پیامبر علیه السلام، تا امو قیمت شطور را که به پیامبر علیه السلام فروخته بودم پیامبر به ما بپردازه. باز میگه پیامبر خدا به من گفت که تو دو رکعت نماز تحیت المسجد خواندی؟ میگه من گفتم نه یا رسول الله. پیامبر میگه برو دو رکعت نماز تحیت المسجد را بخوان. این چهار حدیث علما ازش استنباط میکنه که همه این چهار حدیث امری که در این احادیث وجود داره دلالت به وجوب میکنه، اما در این قرینه صارفه وجود داره که از وجوبی را میکشونه به طرف سنت بودن. او قرینه صارفه چیست؟ اما حدیث مشهوری است که شخص بادیه نشین اعرابی آمد پیش پیامبر خدا، گفت در روز چند وقت نماز بر من فرض است؟ رسول الله علیه السلام برش گفت در یک شبانه روز بر تو پنج وقت نماز فرض است. وقتی که میرفت باز به خود قسم میخورد، والله لا ازید و علا هازا ولا انقصا، قسم به خدا که بر از این نماز چیز زیاد نمیکنم و بر از این نماز چیز کم نمیکنم. باز از پیامبر در امو جریان پرسان کرده بود که غیر از این میتونم خوانده؟ پیامبر گفته فرض بر بالایت نیست، اما اگر تطوع نفل میخوانی برات اشکال نداره. باز وقتی که میره پیامبر خدا میگه که افلح این صدقه، کامیاب شد، رستگار شد اگر در عمل و گفتار خود صادق بوده باشد. بنابراین این قرینه صارفه که وجود دارم، علما میفرمایند که از وجوب تنازل کرده و حکمش سنت است. پس هرگاه ما آمدیم به مسجد باید دو رکعت نمازش را بخوان. ای بود نماز تحیت المسجد. تحیت المسجد چه قسم خوانده میشه؟ وضو میکنین مثل هر دو رکعت نماز دیگه که شما مثلا سنت میخوانین یا فرض میخوانین، همون قسم دو رکعت خوانده میشه به نیت نماز تحیت المسجد. نماز دومی همان نماز توبه است. کسی که دچار لغزش شده، کسی که دچار گناه کبیره و صغیره شده، برش لازم است که زود بره به درگاه الله متعال توبه کنم و از الله متعال بخواه که یا الله، گناهی را که من انجام دادم ولو که کبیره است، بزرگترین گناه است، خدایا تو ببخش. هر آن گناهی را که انجام دادین، هر آن گناه از الف تا یا، حتی شرک، حتی کفر انجام هم داده باشین، رجوع به درگاه الله کنین، الله انشالله میبخشه.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. خدا فقط شرک که انسان با شرک بمرن نمیبخشه، اما خدا برای کسی که شرک انجام نداده باشه حتی بمیرم امیدش میره که الله در روز آخرت ببخشه. اما در دنیا هر کس هر گناهی رو که انجام داده باشه رجوع به درگاه الله کنه، الله میبخشه. لا تقنطوا من رحمت الله، از رحمت خداوند ناامید نشین. ان الله یغفر الذنوب جميعا، خدا همه گناه ها رو میبخشه. اینه هو الغفور الرحیم، الله آمرزنده نهایت با رحم و مهربان است. پس ناامید شدن از اینکه خدا نمی بخشه از جمله اعمال از که شیطانی است. شیطان ناامید است، شیطان امید نداره که الله او را می بخشه. یک حدیث برتون میگم در رابطه با آخرت. رسول الله علیه السلام می فرمه که در روز آخرت الله متعال چنان رحمت خود را بر بنده های خود ارزانی می سازم که میبینه که گروه گروه انسان ها به جنت میرن، میرن به جنت، گناه کبیره انجام دادن الله بخشیده و به جنت میرن. شیطان در این مو حالت تم و توقع میکره که شاید ما به جنت برم. به اندازه فیوزات رحمت الله متعال در روز قیامت زیاد است. پس نامید از درگاه خدا نشین. هرگاه که گناه انجام دادین سر زد از شما، برین وضو بگیرین، بیاین دو رکعت نماز بخوانین و از الله متعال طلب مغفرت کنین. به اتفاق مذاهب چهارگانه نماز توبه از گناه ها مستحب است. بنا به حدیثی که از رسول الله علیه السلام با روایت ابوبکر رضی الله تعالی عنه است، میگه ابوبکر میگه که من از رسول الله علیه السلام شنیدم که میفرمود ما من رجل، هیچ بنده نیست، هیچ مردی نیست که یذنب و گناه کند ذنبن یک گناهی را، ثم یقوم و سپس استاد شود، فیتطهر و خود را پاک بسازد، وضو بگیره، ثم یصلی سپس نماز بخواند، ثم یستغفر الله سپس طلب مغفرت از خدا بخواهد. چی میشه؟ الا غفر الله له، مگر ایست که الله او را میبخشه. الله گناهی را که شخص انجام داده را الله میبخشه. سبحان الله، الله میبخشه. هیت نو تشویش نداشته باشین. باز پیامبر علیه السلام آیه قرآن کریم خواند والذین اذا فعلوا فاحشه، آنانی که گناه فحشا و بی‌حیایی را انجام دادند، او ظلموا انفسهم یا بر نفس خود ظلم کردند، ذکر الله اینها یاد خدا را میکنن، فاستغفروا لذنوبهم طلب مغفرت میخواهن برای انجامی که گناهایی که انجام دادن از درگاه الله متعال، الله متعال گناهیشان را میبخشد. اگرچه علما میفرمه حدیثی که ذکر شد یه حدیث ضعیف است، اما تعداد زیاد از اهل علما اهل علم به آیه قرآن کریمی که وجود داره الله میگه گناه ها را میبخشن، میگن یه حدیث هم صحیح است، صحتش درست است. پس عزیزان نماز توبه مثل نماز دیگه است. هرگاه مرتکب گناه شدین وضو بگیرین، دو رکعت نماز بخوانین و در اخیرش دست بالا کنین، سلام که دار دادین دست بالا کنین و دعا کنین که خدایا این گناه از ما سر زد و از الله متعال شما طلب مغفرت کنین. الله متعال انشاءالله گناه های شما را میبخشه. این بود عزیزا برنامه امروزی ما. تا برنامه بعد و دیدار بعد، خداوند یار و مددگارتان.